در این بازی از طرف کمیس تدارکات و مخلصان 200 سامانی و یک قالین خارجی. بخشی زیاد در چون مبلغ در عموم 400 سامان و یک قالین خارجی به هر دو پهلوان برای کار توانا داده. از عمر وحیدی خواهش می نمایم که بعد همین بازی مصطفی خان را عوض نمایند در داوری. دوستان فصل دلافروز مبارک باشد. جشن فرخنده و فیروز مبارک باشد. همه جا خرمی و تازه جوانی بینم. نفسی تازه نوروز مبارک باشد. بار دیگر همه شما را به این جشن بزرگ تبریک و تهنیت میگویم. سعدی بزرگ در وصف نوروز می فرماید که صبح از مشرق برآمد باد نوروز از یمین، عقل و طبعم خیره گشت از صنع رب العالمین. با جوانان راه صحرا برگرفتم بامداد، کودکی گفتا تو پیری با خردمندان نشین. گفتم ای غافل نبینی کوه با چندین وقار، همچو طفلان دامنش پر ارغوان و یاسمین. آستینی دست پوشید از بهاری برگ شاخ، میوه پنهان کرده از خورشید و مه در آستین. باد گلها را پریشان می کند هر صبح دم، زان پریشانی مگر در روی آب افتاده چین. نوبهار از غنچه بیرون شد به یک نو پیرهن، بید پشت انداخت تا دیگر زمستان پوستین. از طرف داور و پهلوانان 1 دقیقه وقت جدا کرده شد. حرکت نمایید پهلوانان. شیروان پهلوان نامدار دیار حریف خود را انتظارند. پهلوانان دیگر ناحیه ها از دیگر منطقه های ناحیه مسجد نیز باشند مرحمت. کم مبین ای چشمی کم بین تاجیکستانی مرا، هم زرفشان هم بدخشان رشت و خطلانی مرا. ریشه پیوند ملت ریشه در جان من است، از دلی ریشه مکن تو ریشه جان مرا. آرزوهایم به سامان میرسد از وحدتش، بی سر و سامان مگو تو نسل سامان مرا. کم مبین ای چشمی کم بین چشمه مهر دلم، چشمه های خون مکن هر دم تو چشمان مرا. رقیب انوشیروان جمعیف از دیه پلدارک. به هر دو پهلوان برای کار تمنا داریم.
تاجیکستان مرا کوچک مگو کوچی تبار میبری تا ملک افغان آه و افغان مرا در تو خانه دل تاجیکستان مرا خانه خود خان همیشه خانه و خانی مرا. به هر دو پهلوان برای کار تمنا داریم. در این بازی انوشیر پهلوان غالب دانسته شدن. برای بازی های زیبایتان یک جهان تشکر. پلدورک با هم قوه میگیرم به هر دو پهلوانان برای کار. پهلوان انوشیروان غالب دانسته شدن. یک جهان تشکر برای بازی های زیبایتان. رقیب نوبتی انوشیروان تلوبک از صاحبان میدان با هم قوه میگیرند. به هر دو پهلوان برای کار تمنا داریم. ای دوست جبری تو از آن کشم که روی تو نکست. مردم گویند بهشت خواهی یا دوست، ای بیخبران بهشت با دوست نخست. به هر دو پهلوان برای کار تمنا داریم. برای بازی های زیبای تلوف 100 سامان از حساب سعید مقیم بالای معرض جمع کرده شد و 100 سامان دیگر از حساب رئیس جوانان نوی مسجد در جمع 200 سامان. دوره بابا دوره حرکت میکنیم. مخلصه تلوف به نهایت زیادن. احسن به بازی های زیبایتان. خیالم درفت احسن به بازی های زیبایتان. انوشیروان پهلوان و پهلوان شناخته شریف زاده از دهه راه با هم خوب آزمایی میکنند. به هر دو پهلوان تمنا داریم. برای همت بلند انوشیروان که توفه خود را به رقیبشان تلوبک دادن، یک جهان تشکر به همت ولایتان. تلوبک یک جهان تشکر برای خزینه نوروزی ما را غنی گردانیدن، سهم خود را گذاشتن. حکم داور است. حکم داور است. لیسان گویم و جانم حضور لیسان شود، راحت افزونتر بگردد از تصنع وطن. نام او باشد مقدس چون نشان و پرچمش، سر به بالا میکشم از قدر بالای وطن. بازی حسابیده نشد. حکم داور است. و رقیب آنگاه از طرف چپ داور قربانوف از دهه دهمناره
با هم قوه آزمایی میکنن. کوههای سربلندش منبری پر افتخار، فیض خیزد دایما از دشت و صحرای وطن. تاجیکستان جنتی روی زمین باشد مرا، چشم من سیری ندارد از تماشای وطن. چهره زیباتر از روی مادر دیده ای، بر همان مانند باشد روی زیبای وطن. این بود دوستو برای شما نوار گرفتم از وقتی بازی های ورزشی جماعتی پهلوان اسماعیل و فضله را غالب دانسته شدند. مرحمت برد خود را صاحب شوید. باقی سربلند خانواده باشید.